جمال، بچه هم اومدن. باید برگردم برن سر کار. اونجا تو رستورانم کسی نیست، همه اینجا. بریم. اسم شما؟ هوری. هوری؟ بله، فقط هوری. اسم پدرتون؟ اسم پدرتون؟ شفیع محمد. شفیع وقتی تماس تو رو جواب نمیده میاد مال منو جواب بده. گوششم خاموش کرده. آره شفیع، کل دانشگاه و زیر و رو کردم، نیست که نیست. کسی هم که ازش خبری نداره. چقدرم زشته که آدم پاشه بره پیش همه از دخترش بپرسه. به من چه ربطی داره؟ نمیتونستم که تو خونه زندانیش کنم. بعدم اون برای منم تره خورد نمیکنه. این همه سال با هم همینطوری بوده دیگه. بعد چطوری امروز جلوشو بگیرم؟ از تو هم دیگه حرف شنوی نداره. هوری فرزند شفیع محمد شما را به عقد جمال الدین فرزند عبدالله با مهریه 100,000 روپیه در می آورم. آیا وکیل هم؟ من خیلی از قیصر میترسم شفیع. همه کاراشو ول کرده افتاده دنبال این. از صبح 2 بار زنگ زده پرسیده که هوری کجاست. از خونه که نرفته بیرون. اگه یه وقت با اون پسر ببینتش معلوم نیست چی کار کنه. میتونه شفیع؟ چرا نمیتونه؟ اونا به خاطر آبروشون هر کاری میکنن، ما هم که بهشون اجازه دادیم. من نمیخوام نگرانت کنم شفیع، ولی یه حس عجیبی دارم. اینطوری که این دفعه رفته فکر نکنم دیگه برگرده. بله، وکیلید. هوری فرزند شفیع محمد جمال الدین فرزند عبدالله عقد شما جاری است. آیا وکیلم؟ بله وکیل. दिल में आग है ये कैसी
तू लगा गया, मेरे अश्कों को भी रोना भया गया। दिल में आग है ये कैसी तू लगा गया, मेरे अश्कों को भी रोना भया गया। दुनिया में क्या बाकी रहा, क्यों जाने ख्वाहिशें करे तू दिल लगी की। सुन साया तेरे इश्क दिया खैरा मंगियां, सुन साया तेरे इश्क दिया खैरा मंगियां। साया तेरे इश्क दिया खैरा मंगियां, सुन साया तेरे इश्क दिया खैरा मंगियां, सुन साया तेरे इश्क दिया खैरा मंगियां। این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.